هر کی از خود عالمی داره، هر کی در یک دنیای غرق است. اما وقتی توکل به پروردگار بکنیم بدون شک همه چیز چی می باشه؟ حل میشه، رو برا می باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان عزیز سلام، خوش آمدین به گزارش ویژه 6 صبح امروز ما. امی لحظه در کابل صبح وقت است و صبح وقت حال هم بسیار ناوقت است. از این خاطر میگم که گزارش‌های قبلی هم گفتم وقتی میگم 6 صبح نه دیگه نصف روز میباشه. میگن به گفته کسایی که سحرخیز است، برای یک تعداد کسایی که باز ناوقت میخیزن نام خدا همه چیز دیگرها برشان تنظیم میکنه، برای از اونا معلوم نمیشه. برای کسایی که کاریگر است، یکی از اون کاریگرای نیم و نیم کله خودم هستم. ما دیگه باید وقت بخیزیم بریم نان خدا پیدا بکنیم. ما امیر رقم است و وقت پروردگار ما را میبینه که از دل و جان میبرایم، زحمت میکشیم، کار میکنیم، بدون شک خیر و برکت در او میپرده. تو وطنی بگویم حال از ناوقت بودن صبح وقت گفتم، خدا کنه صحیح گفته باشم، بیشتر توضیح دادم. هفته و قدر بلند است همیاله، تو احساس میکنی که شاید 11 بجه صبح یا 12 بجه چاشت باشه. در این وقت سال لگه اما خیستن صبح وقت هم بسیار زیاد مزه میکنه. اما تو تندرست یا با طرف ورزش بری که باز پس بیایی او دیگه باز بیخی دیگه مزه میکنه که باز بیایی چای که صبح تو بخوری و با طرف کاروبارت بسم الله گفته برایی. ما اینمی لحظه در یک مرزی هستم که چندین ولایت به خود وصل ساخته. اینجا 4 راهی کمپانی نام داره و اینمی قسمت هم بازارش است. میتونیم بگوییم یکی از 4 راهی های پر ازدحام در شهر کابل. 2 راهی پغمان که پغمان همچنان وصل ساخته به اینجا، از ولایت هایی که بگوییم مثل هرات، نیمروز، قندار، کجا به این سمت آمدیم تا صبح وقت بازار کمپانی برای شما به تصویر بکشیم و یگان وقت بچه میگم میتونیم بگوییم که یک بازار کلان و بزرگ نسبت به هر منطقه کابل، چون چندین سمت اینجا وصل است. به هر حال در کل آنچه که در این گزارش برای شما گنجانیده میشه امید میبرم که طرف توجهتان قرار بگیرید. صبح بخیر آغاز کردی؟ بخیر باشید. قربان سرت، قربان قدمت. کجا میری بخیر؟ میریم طرف وظیفه بخیر. طرف وظیفه؟ بله. چی است وظیفه؟ وظیفه لابراتوار دندان کار میکنم. آره شکت. نام خدا. درس خواندی؟ بخش پروتز است دیگه. یک چند وقت شاگردی کردم دیگه. بخش دندانای مصنوعی است. یکی کلینیکاست نه؟ در شهر بازار از ما بخش لابراتوار از دندانای مصنوعی که میسازن. در اون بخش است. یعنی اما کار با شکل درستش پیش برده میتونی دیگه؟ دیگه انشالله. کدام کمی و کاستی خانه است؟ نه دیگه. تو نشو بده که بیادر نفر بگه دندان میشونی هم خود دندان؟ نه حساب شاندن نیست، فقط مثلا شما قالب میگیرین ما درست نکنیم باز بر کلینیک بخش دندان مصنوعی یعنی صرف قالبش هم میگیری؟ قالبش میگیریم جور میکنیم برش پس تیار برش میفرستیم باز دکتر نصب. بچه دندان نه دبی کلی از این هم آمده. یا انشالله ایران سر میکنیم. دندانش نمانده کرد. یک روز اینه میرم برات. یا انشالله قالب دندانایش بگیری که بیادر مچمی یک حال جالب دیست. من خوش شوخی کردم یک روز 4 مغزمش کنانه، یک روز بادام کورکم ایتیمش میده میکنه. مچم از این دندان است چی هستی؟ من نفهمیدم.
والا دیگه مردم افغانستان از تایید هستن نه تایید هستن میشه که از کل ما انشالله که همه تو تایید باشه به گفته خودت صحبت قشنگ و زیبا این حالا دیگه بخیر میری که همین سیستم کار بار دیگه تا 8 بجه خدا برسه بله از هم 8 کوس دیر شد دیگه باز بدردم باز مزام نمیده مزام نمیده برو سر حال چی خدمت برو کنی؟ قربان سرت وقت خوش بسیار خدا جد باشن نگهدار. بخیر باشن خداحافظ هنوز هم یک تعداد در کار نامده ها باز اینا ما میگم شاید کسایی که دیر میاد دیروز یک چیزا که سعید گیرش آمده اینه مثل کراچی های کنوز هم اینی رقم ریسمان ها بگویم یا ریسمان هایش هنوز هم تو شخ بسته کدگیز نصف شو بسته کرد 2 بجه شو بسته کرد خانه رستید خوش بوره شد نشد چای خورد نان خورد که اینا باز بیادر میای سر کار و بار السلام علیکم صاحب جور تکلا مانده بخیر نباشین خیرتیست. اندی والا دوستا شاق ما همگی بیادر بیادر زاده کلای خوب است. باید خیرتیست بخیر باشین. شکر که تو را دیدیم باز پیری دوم قربان سرت ما چیم دفعه اول کجا دیده بودیم دمیدان باغ دیدیم اردویم آه به شکل صحیح است نه؟ این اطر است که پیری و زهیری سال کجا ده یاد ما میمونه نه خو باز بازار است رقم مختلف نوراز که سر میخوره و در ذهن کی میمونه نمیمونه از ما زیاد ما نمیری خدا کمتان نکنه اینیم شما هستین که ما هستیم خب شما هستی که ما هستیم کده قربان سرت چای خوردی چای نان هر چی که اشتها داری فقط سر بیادر صدا کن اینمی که میگی صدا کو فکر کو که من چای هم خوردم نان هم خوردم محبت هم کردی اینه دیگه فقط یک سره اینمی چیزا مرا چاق تو فکر کو که در طرف منطقه پغمان آمدی حق قبلیت از تو سر ما اینم یک سلامی صاحب وظیفه میری چکر میری از شوق برآمدی از شوق نبر آمدیم ابیج یک جنازه شده بود اوه خدا مغفرت کنه دین روز را دفن کردیم امروز فاتحه گیری شما از خیرات شما تو را دیدم از موتر تو شما گفتم ابی جان که یک بره بغل نکنم نمی قربان سرت شام خدا کمت نکنه حتما سودا خریدن آمدیم آه برای چاشت ختم میشه ختمش از سودای شاید دین روز گرفت خب این دیروز گرفته امروز آمده که اینا به خیر همه تو بری دیگه پس دمونج خدا برسانی خود تا 3 روز حالا خود تا 3 روز دیگه مسئولیت است تو ختم خیرات میکنم خیرات تو دیگه کار قریاز نیست خب هم از هم سابق همه تو مانده نه همه تو مانده دیگه لازم سابق همه تو مانده اینطور است هرچند امیر اصولیش هم میگن کدام چیز نیست که باید شود اما تو شنیده باشین یک انانات قریاز دیگه اصول قریاز اما من چی میگم اگر خیرات هر وقت میشه اگر به ای که مثلا یک 4 تا مسکین بیادر همونجا بیا یک شکمک نان بخوره چقدر خوب است اگر کسی داشته باشه بکنه باز همین جان قندی رقم است که از شهر و مردم از هر جای دوست خیش و قوم و زیاد است مجبور که او نان تیار نکنی دیگه ایره در خانه کی داری کنی که تو ایره نان بدی اینه تو حساب دیگه پس اما من میگم که از اما خیش و قوم هم کرده امو برای یک 4 تا مسکین برسه مسکین برسه یک لقمه نان بخوره و پس بره و نمیشم یک خیر و خیر اینه که تمام نظر است قربان سرت شم شکر که جور است سلام علیکم با مان خدا السلام علیکم سلام بادار گل قراریست صحبت بخیر خوب هستی جور هستی بلگی خوب است شکر الحمدلله تو برآمدی دیگه یک شاور گرفتی خوب یک تیپم زدی اولا ساعت تیره الحمدلله خوشحال شدم از امیر استوانه تو هم کارتون نکو تو صبر کو که جیره کمی نمیشیره ما باید نشان بتم ما باید نشان تو نشان نتی نه دیگه نه هم یک روپام که باشه اینی که میای هیچ ضرورت نشان نه جدی میگم باز نمیشه تو والا خیلی تو که رفتی باز نشانش بدم هیچ نشانش نتی نه نه تصویر معلوم میشه والا حداقل مردم ببینه او آدم هیچ ضرورت که محبت تا ببینه هیچ ضرور نیست خیر من الله فیض ویدیو تصویر نشان نتمش جدی میگی قربان سرت تشکر الله ایره چای بخوریم چه بخوری قربان سرت بخیر باشی این سعی که کجا یک عالم پیسه داده سلامت باشی میبینی دیگه پیسه کار نداری سلامت باشی جدی میگم نه سلامت باشی خیر همین باشی جای برنامه دارم تقدیم میکنم با عزت باشی سلامت ما باشی بچگی یادگار است من
جور است. خوب است سرشا قراریست ان شاء الله. شب روز سلامت باشی. بخیر باشی. سلامت بسیار باشی. خوش شدم از دیدن. سلامت باشی. چی خدمت کنم؟ امر گپ کار اینجا ما- خدمت نیست. یعنی کل کمپانی فکر به از خداست. اول از خداست. امانت به شما و شما باز فکر یک میمان است به شما یک عزت داری. میمان دوست خداست. ثواب میشه بدلش. ما در خدمت هستیم. برای یک لحظه گفتم این کل جایداد از شماست مگم محبت یعنی با او اندازه برای ما اظهار کردی یعنی فکر کو که نمی کلش از خودت است به این معنا که یعنی هر چیزی که تو بخوایی دیگه به ظرف 2 دقیقه برات میاریم که بخوری ظرف یاد دقیقه بخاطر که مسلمان برادر مسلمانه. از هر کشور باشه باید چیزی که از روی قرآن از امور شکل است بخیر باشی. یک بغل بده سلامت باشی. قدر محبت دوری امرای ما بسیار زیاد تشکر خوش باشی با ما خدا السلام علیکم سعادت شما خداست جور بخیر بخیر خوب است خیر بخیر است جان جور کلگی خوب جور است است. صحت خوب است خانواده اندی والا کلگی خوب است جان جور است کارا کلگی خوب است بخیر است. بخیر است صحت خوب است خوش شدم که دیدم صبح بخیر آغاز کنید بخیر باشید در این زنده کشو باشید. گیر و دارد بیر و بارکت چیز کمپانی چی میکنین سر؟ ما اینجا دکان ورکشاپ خرادی داریم حفیظ جان محمد ورکشاپ خرادی؟ آه خراد کجاست او؟ دو بالاست دو سمت سرای موندارا. با طرف همین شرکت های ترانسپورتی آه بله چطور است از خرادی چیز خیر برکت والا خوب است ناشکری نشه یک لقمه نان است پیدا میشه حفیظ جان آه بله مقصد همون شود بخیر باشید حالا زنده باشید. ولی ما به خاطر یک لقمه نان یک میبریم لقمه نان بخیر بده. باشید حفیظ جان. همین اتر است همین تشویش کلگی همین یک لقمه نان است دیگه نه فضل خدا شکر است پیدا میشه همون که پیدا شود دیگه غم آه زنده باشی حفیظ جان بخیر باشی بیا بریم چای صبح کنیم بیا که یک شروع چی دکان برداده میتونی حفیظ جان بر چاش والا برای چای چاش ما گفتم حالا میگه او در چای حالا برای چای میتونم حفیظ جان دربار سرت با خدا خود او بچه چاشت امروز کجاستیم؟ در ختم خبر هستیم میگه در ختم خبر است خوب مقصد شروع دکان برای دادن میتونی حفیظ جان وایزر وای بیا اگه میری تو رو هم ختم میبریم چای خیر باشی خدا خیر بده زنده باشی خوش بسیار شدم زیاد تشکر آه، زنده برو باز باشی. با فرصت آه، میبینیم بخیر باشی. بخیر باشی با امان خدا یک زمان بی‌نظمی فوق‌العاده بود متوجه بودی که بارها آمدیم گزارش تهیه کردیم خداوند خیر به طبیع وطندارای ما را نایه را که بین هم یک تفاهم بسیار خوب دارن یک توافق بسیار خوب کردن چیزی که قانون است از سر سرک مکمل جمع شده هر کسی در یک گوشه ششته و عجب یک بازار درگاری میوه در اینجا است هر آن رقم میوه را که بخوایی حاجت دیگه به فروشگاه نیست یک فروشگاه دیگه اینجا جور کردن تا میوه و ترکاری و چی بسیار خوشم آمد و دیگه ای که یک رقم پاک کردن است دینی تایم چند جای است اما دلم از پیجم کاکا برم اگه مرا چیز گفت خب باز یک ماچ از روش میگیریم میریم اگه نه چند تا گپ دارم باید از کاکا پرسان کنم بیا بچه که بتام درس میشه بیا زیاد خنده نکن السلام علیکم ما اول باید تم کاکا را ببینم که ما از او باید یک چیز پرسان کنم مانده نباشی کاکا تو باش که الله کدام چخوری نفتم اینجا در پالید میایم یک چند نه مانده نباشی خوب است خیرت صبح جان بخیر. جور تقرای جو پایت خوبه خیرت شکر قربان سلامت زد دست پای تو خوب است صحت تو خوبه الحمدلله جامان تو جوره خدا را شکر ای قربان شکر، سرت شم خدا را شکر. بخیر باشی امی جانم که جور نباشه جهان که از ما باشه چی کنم ای جان که جور نباشه جهان که از ما باشه چی کنم مگر به درد نمیخوره به درد نمیخوره کل چیز به جان آدم کل چیز به جان آدم نشده خدا تا این لحظه را که خدا جان جری داده خوب است الحمدلله خوب است دیگه شکر الحمدلله همین نام تا خبرم بگو نام ما محمد نبی محمد نبی آه. چه خوب نامه چه خوب نامه بیشک به خدا یک چیز را دید از من دور دیدم که من تو از من دل جان یک رقم نیش پیاز پاک کده میرفتی در اونجا بودم
اون روز دیدم که تو از همین دل پاک قدمی رفتی، از همین صدق دل. از صدق دل بله خدا را حاضر بدیم کار خود ماست. یک نان پیدا کنیم حلال. میشه. آه یک چیز را متوجه شدم که اینی کار بسیاری ها نداره، از دل کار نمیکنه ایوان تو. متوجه شدی خودتا؟ او گپ سر قناعت است. اگه قناعت کنم که نمی بس ماست. اگه قناعت نکنم که دنیا از ما باشه چی کنم را به من نمیرسه. نمیشه. نمیشه. یک تعداد کسای دیگه فقط امی یک کاره که برش میتی کار 2 ساعته در 10 دقیقه میکنه، باز میای استاد میشه کتا که من می کار خلاص کردم، میری سیل میکنی بیادر که از 100% کار 10% از او را کده. 10% از او جوره دیگهش ناجوره. دیگهش ناجور. او حلال نموشه، او حرام موشه، او به جان ما نمیشنه. کاش کمی احساس کلگی داشته باشه. نداره نه بسیاری. باید داشته باشه، مسلمان باشه. امی مسلمانی هم در دست خود ما. آفرین. مسلمانی هم به دست خود ماست. خود که نگاه کردی مسلمان یک نکردی کافر دیگه. مال مردم بخور، گری کنو، دوزی کنو. از حلال پیدا کنی کنو، نه حلال زجانت میشنه. او بدر هم نمخوره. مال دنیا یک جلوه حرام. حرام یک جلوه است. خب فهمیدی؟ یک جلوه است. خلاص میشه میرس پیش کار خود. حلال میمانه. هم در درون ما میمانه، هم در برون ما میمانه. حلال حلاله. چی شده گفتی؟ حالا یک چیزی را پرسان کنم. کاکا گپاش در دلم شیشته که مام اترس آدمای پخته گپایشان پخته می باشه. ما آمدم که هم ما یک چیز از کاکا یاد بگیرم از گپایش، هم برای شما گپای کاکا را انتقال بدیم. چقدر صداقت مانده باشه به نظرت کاکایم؟ چقدر صداقت مانده باشه؟ صداقت هم به دست خود آدم دیگه. اگر صداقت کنه صداقت، اگر نکنه نه. هر وقت که دلش شد صادق است که نشد نمیشه دیگه. یعنی تو گفته نمیتونیم چقدر مانده و نمانده و خوب کردی، خوب صادق هستی یا نه صادق با صداقت انجام دادی، صادق هستی ندادی نیستی. همه تا دیگه. بخیر باشی. بسیار خوش شدم مزیدن از همین صبح وقت هم تو پاک کرده میری نش بیا. از صبح وقت تو پاک کرده میری. چقدر تابال پاک کردی؟ تابال تقریبا یک کنیم سیر هم ترا شده. چقدر زیاد. حالا پیسه خوبش میته نه، اگه میته که دیم فولیت ما یک 2 سیره بیارن همینجا شریکی پاک کنیم. اگه نه که صحیح نیست هیچ دیگه. گپ سر قناعت است. اگه قربان است. اگه قناعت کنی کم از کلو گپ سر قناعت. بگو بازم میگم که قناعت، یعنی بازم در جوابت بگو میگم قناعت صداقت. این دو چیز. صداقت این دو چیز. قناعت و صداقت یک رقم هم وزن و هم قافیه هم هستن. همین خود صداقت، قناعت. این 2 تا چیز در زندگی بسیار زیاد مهم است. بله. اگر این نبود دیگه هیچ. خلاصه گپ کردیم بالای سرت 30 نفر هم باشه که صادق نباشی، اما غلطی خودم میکنی دیگه. بخیر باشی. چند سیره گپ زدی الکتش؟ قدش 2 سیره گپ زدی. خب یک نیم سیرش مانده. یک نیم سیرش مانده. باز از این خلاص شد میری پیش دیگه کس؟ پیش دیگه کس میریم. باز 1-2 سیر از او را پاک میکنی؟ 1-2 سیر از او را پاک میکنی. اینی میره روز چند سیر پاک میکنی ترکاری را؟ دیروز تو یا 11 سیر پاک کرد. دیروز؟ تو در گوشم بگو سیر چند میتن. الله. از پیاز سیر 15 روپیه، از مونا و گشنیج سیر 10 روپیه. همون چیزی را که نفر برای ما داده بود امو را بطیر. بیشتر برای ما یک کس پیسه داد گفت امی را بگیرین چای صبح بخورین. صحیح است؟ این امی را دیگه ما یک کار میکنیم که این امی را برای خودت میدیم. ما چای صبح یک چیزه که خوردیم،
یک چیز دیگه هم باز چاش در خطم خبر هستیم بگو خب یک تا رفیق گلم آمد خب محبت از او به ما رسید ما دیگه فکر کنین که خوردیم چی کاکا چای بخوره کل ما افغان هستیم برادر یکی دیگه هستیم از ما به کاکا از کاکا به ما از او بیادر برای ما این امیره برای ما داد گفت بگی چای صبح بخور پیشتر همیشه دم دستم داد گفت امیره بگی یک محبت کرد همین محبت ما همراه خودت میکنم این امیره از طرف ما خودت یک چای صبح زنده باشید تشکر قربان سرت شم با عزت باشی بسیار زیاد تشکر صحبت قشنگ و زیبا آدم صادق از گفتم در گوشم بگو سیر چند پاک میکنی با کلگی گفت آفرین چرا پت کنم چرا پت کنم روزی از طرف خدا میده ما کار میکنم خدا سبب چی مایم خداوند دادم میرسن همین اولادا رو نگفتی چند تاست اولادا 3 تا 3 تا کار مار میکنن کار میکنن الحمدلله خوش خدا شکر. شکر شکر بخیر باشی کار میکنن قربانک سرت شم بخیر باش زنده باش. با امان خدا خدا با امان خدا بخیر هستی جان کلگی جور است شکر کلگی خوب است خوب است بیخی قراری است بیخی الله خدا رحمت تشویش مشویش نیست نه ان شاء الله خوب است دلم جمع باشه الله رحمت شکر چقدر خوبش خنده میکنی بیشتر ما کامل والله اون طرف که صبح است ایری رقم خنده تا طبعا گپ یگان تا چم نخوردم امیال از مارکت آمده چند میشه مارکت رفتم 3:30 بجه میخیزم 4 بجه میرسم ببر یک بالش تو توشک ببر در مارکت خو کو دیگه رقم خونم والله خانه باز آقایم قار میشه میگه بیخی روزی و رکستی این شکت است والا همین رقم است همین رقم است بخیر باشی بوت تو قولتا آقای تا خیر قماندان چطور والله قماندان باز مشکل نداره خب میگه برو مقصد بیار میگه پیدا قصه کار کنی یعنی میگه خیره که نبودی نه میگه با در خانه که نمیشم نمیشه نه خودم نمیشه خودم نگفته خود تو یک رقم میگیشه نه ما خودم که در خانه باشیم باز خوب است کار دنیا خلاصی نداره هر چقدر بدهی بازمون خیلی کار کردیم خب پیدا زیاد کردیم حالا شکر نشه خب کار دنیا خلاص نمیشه قربان سرت شم ای بامیه نیست بامیه جان است بامیه جان است نیست بامیه جان میگن که دینمی خلاصه دمی گوشت است گوشت از گوشت گوسفند هر چی که تازه قطعه خوب است بامیه فاصله کدو بانیانسه کررت تورایی یک رقم فریمان شده از امی دیدم تا به اون طرف نامایش گفت درباری کلش از وطن است از وطن است از مزار شریف است از چنغر مرگیران است فاصله چارکار است بانیانسه از جلبات است از نینگرار کلش میوه وطن است کلگی قطعه وطن است قطعه وطن یا میوه و بیشک والا همین قطعه خوش یگان ما میگم پیسه قطعه برای قطعه برای گپ یگان تا وسایل آشپزخانه است اما تراز باز کلش یک طرف همین بامی مزار خو نام داره نام داره چند شده این رو چارک 70 میپروشیم چارک 70 خوبش است او بده خوب است ولی 1 کیلو گوشت میخری 4.5 صد 4.5 صد خود از این 5 اف 35 5 6 اف 42 این فکر کو اما تو میشه ریاضی ما ضعیف هم است همه خواهی این فکر کو این 6 چارک 7 چارک میشه زیاد میشه 1 کیلو گوشت از 10 نفر بس نمیشه یک چارک بامی از 10 نفر بس میشه 4 خواب میشه نقصان نداره تو فکر کو که او د گوشت 4 نان میخوری قطعی از 6 نان میخوری اما ترس مزام میده فایده هم داره یا قطعش یک دیوم باشه باز بیخین والا میشه که خدا اون چاش باشه خب سایم باشه در گوشت صاحب خانه میزنی که برای میمان بخره دیگه نوشابه نه تو خانه است که میمان تو وقت نگه که میوه بیار دیو بیار دوغ بیار نمیاره یک رقم تیر خدا میاره میگه میمان از که برا بخیر میگه خانه خشاک میری روز میگی ما نه بگو دیگه اونجا جایش هست بگو بیار اونجا احترام کلگی از ماست که بیخیر خب یعنی تیر خدا میری نمیگی نه اونجا هر چی شیر داره گاو داره شکر خب یعنی پیش از گفتنت میاره خبر صحیح است که میاره صحیح است یک گپ است خب بسیاری از وطندارای ما بیرون از افغانستان زندگی میکنه مرا میگن که بیادر این چیزی را که شما در اینجا میخرین برای ما بسیار قیمت از اول خب پیدا نمیشه
یک خودگی ما در جرمنی یا در کانادا سو گفت که 1 کیلو بامیه 500 افغانی سوجه. در اینجا افغانی 500 روپیه. 1 کیلو بامیه 500 ما میشه در اوجا. اوجا یک پاکت بادرنگ اینجا 50 60 روپیه شد 1000 افغانی است. او چاشکی یگان وقتی اعلام میشم از کار باز در واتساپ قدمت در تماس میشه. اینه بیادر ما شیری ما تیار ماندگی سرزان نمیره. اینجا باز خریدار بگی چند است میگه ما 70 میگه 50 نمیشه کبر میکنه اوجا پیدا نمیشه. خب یک تعداد که نداره صحیح است که کسی که داره خداوا نکنه. والا که دارم با سختی میکنه مشتری ما کی از میگه پرتو که 80 بگه 70 نمیگه نمیشه. باز یگان تو بامیه را کسی که مفروشه بازم تو میگیره چی میکنه چرا کم میکنه؟ مزاری نمی مدل میده میشه. اوی جلباتی که بازی نمی مدل میده میشه. مزار وطنی بازی نمی مدل میده میشه. این کمر شکن است چرا کم؟ این پوستش دبل است. چی گفتی چی رقم بوده باشه تو؟ آخو کمر شکن است زیاد یعنی مردم از نمیجا میکنه از لبش. این به خاطر که نه مثلا نغله می باشه. نقله می باشه. چوبا معلومه شوی که باز دست بخیلم بر یک است. اگه میدان نشده یعنی چوب است. چوب است بازو بدنم دیم. چوب پخته نکنی. نه باز نمیندازم برای انگوال نه مشتری او دیگه. خدا هم دانه اگه در بینش باشه در غیر از او دیگه خوبی. والا او سو باز میندازم در کسبدانی در قربان سرشم. آدم صادق هستی. بازاره که تو بسیار خوب جمع جوش هستی. خوب است شکر الحمدلله خوب است. نسبت به سابق نظم آمده. خیلی نظم آمده. حتی مهاجر کم حال آرام بیروبار زیاد شده خود خوب است نشکر. حال آرام است نسبت. خیلی آرام است. نه کس میگه اوسوشو نه اوسوشو. شکر. این نمیره کار داشتم. چای میوه. با مان خدا بخیر باشه. بوره داره؟ بورا نداره. نداره؟ چای هم تلخ. چای تلخ است. خب حالا باز به خودت هم پنیر میپرتی یگان زاره یا باز وقت مندازم. چرا چای تلخ؟ ما مریض هستیم. خب شفای عاجل. زنده و جور. پنیر در فایده میخوری یا در نقص؟ ما پیشترم برات گفتم که فایده و نقص نداره دیگه. امکان نداره که نداشته باشه. قبول است گپ تو. بعض وقت در نقص هم میخوره مردم افغانستان خود نقص فایده خود فرق نمیکنه. نزدیک است نه؟ فرق نمیکنه. اگه تاوان هم کنه میخورن. یعنی اینقدر فایده کم است که معلوم نمیشه دیگه. معلوم نمیشه میخوریم دیگه خدا مهربان است. میشه خب فایده خو میکنه تو هم نیست که ناقکایی ایج کار نکنه. حتما بیادر پنیر گرفتن آمده. سلام مانده نباشی. هرچی عاجل امور بگی ما خو هستم کار پیسات قربان. چی کردی بخیر امروز پنیر میخوری؟ هر روز کارا که جوره؟ خوب است الله شکر خدا زیاد بده کم تو من میگم سال پر بخوری. نه آرام باش. با چند نفر میبری؟ میره برای 2 نفر. برای 2 نفر؟ خودت هم اگه میری که زیاد شکر بگیر. قربان سرت شم. با 2 نفر چقدر میبری؟ با 2 نفر 2.5 گرم. 2.5 گرم. کمک زیاد بگی صحیح. زیاد میمونه دیگه بازم. چیز کار نیست. برو قربان سرت شم. با عزت باشی. خب برای 2 نفر 2.5 گرم. نه نیم کیلو را که بانی خالی بخوره چی یه خوب ورزشکار است. معلوم میشه اما اندامش سعی که یگام وقت یگام تا میگنی سیم پهلوان اما تو میگنی زیاد مانده میشه. زیاد مانده میشه کل کار سر کمر است. بله. خب ایمی که هر کار دنیا که است باید زحمت بکشی تلاش کنی که یک چهار پا پیدا شد. حال این پنیرها را دیدم پنیر یک تکه گپ میزنه کت آدم اما تو پنیر سخت اما تو خوشت میاد که تو یک دفعه بگیریشت اما تو هیچ نخوریش فقط طرفش سعید کنی. برای خوردن خاص برای خوردن خاص. ما باز حالا یک مزه میکنم. پنیر کجاست؟ پنیر پغمان است نیست. شای خود ماست. خب پنیر پغمان است. بله. چه وقت میباشه؟ همیشه میباشه؟ بازش همیشه میباشه گویش میباشه دیگه که از گوا میباشه. حالا گوسفند چیزاست. عالی این گوی از گوسفندی است. نه گوسفندی است. خب گوی پیدا نمیشه. میشه پیدا میشه هم میاد. بله از او شاید کم میاد. او کم میاد فعلا نداره. اینقدر فریمانی پنیر اما باش که اینا قیمت از چه رقم است که قدر زیاد آمد است. کیلو چنده؟ کیلو 180 روپیه. 180 روپیه خوبش است.
180 روپیه. ما یادم است که دمو پیش خانه ما یک دفعه ما پرسان کردم کیلوی 4.5 باز مردم از هر رقم مفروشه دیگه. یعنی او 4.5 شام است یا او یک ذره نفسش ظالم بوده؟ نه نفسش هم ظالم است، شاید باشه دیگه، ما گفته نمیتونیم. ولی یک چیز میگه، باز بچه ها شار که میگه که پنیرای حسین کوت است که مچم کجاست، ترخیل است. هر منطقه فرق میکنه پنیرایش. خو یک ذره نفسا ظالم است. نفس هم یک ذره کش میکنه. خود چطور؟ عالمی امی ما زیاد سرش بحث نمی کنم سر فایده و که چقدر فایده میکنن. چند میای امیر بعضی از وطندارا پیام کرده بودن که زیادتر در کار بعضی کسا نباید آدم دخالت بکنه که چند رپا میای و چند رپا فایده میگیره. نه امی اصولش هم همه راست خوب است که امیر ما پرسان نکنم. اما گپی است که امی 30 رپا 40 رپا اگر دم پنیر آدم فایده بگیره صحیح است. اما 20 رپا هم بگیره صحیح است. مگر از او زیادش من فکر میکنم اگر مسلمان است، اگر مسلمان است خودم یک سیر همون 100 روپه زیادتر فایده نگیره. اینال اینمی گردنشون بسته میشه به خاطر که کلی غریب است. اینمی احساس خودت داری دیگه. باور کن ما اولین بار است که ما پنیر شینیم که کیلو 180 روپه است. دمی چند جایی که ما پرسان کردیم 3.5 400 4.5 بوده. همینجا هم 200 روپه میفروشن، 200 220. اما 220 هم بفروشن صحیح است. اما 3.5 و 4.5 نفروشن. این مردم کلی که بیچاره است دیگه، رقم نمیشه که بیادت تو برازو بگیری بگی که یک مزه کنیم و لرچقه گله کنیم گله خواه هست. بابا رفیقتون بده دیگه. این از اینمی من قدر زیاد نمیخوره. نه یک تو باز نگوی اینجا که تو باش تو کالما اگه مزه تو رو نمیتم خیر. نه او را خیره میتم. ما میتونی که دست چاپ والا ایره خیر نمیتمش. ایره خیر نمیتمش. نوش جان. اگه برا میخوری رفیق ما خود نه نیست دیگه برا رو چی کنم. پنیر خوبش چه رقم میباشه؟ پنیر خوب میگن دادان مچم گلوله شد پریش شد چی شد؟ نه باز از اینجا دوستان میگه پنیر سخت ما را بتی، باز می پنیر نرم بتی. مختلف از دیگه ذوقشون. حالی سخت و نرمش ده چی است؟ خود اینال باز از شیر نرم میگیرن، باز شخ میگیرن. اینال پنیرها فرق میکنه، باز سخت است بازش نرم است. تو دست فرق میکنه. اونو طرف اونو پنیرها که سخت است. اونو کلوله کلوله. یاره دیگه کوچه میره. خب خلاصه اگر در پا باشه کل گپ سر زمین هستی است. بله من که میبینم خود هستی است. هستی که نباشه چی کاره میتونه؟ اما قمردم است که پیسه نباشه چی میکنه؟ سیر میکنه نمیخره. مثل ما. نه تو خود نام خدا شکر. نکارکت برکت. سرفراز باشه اینو بده. اینم پنیر پغمان. من میگفتم سعیز ماست دارن چکه قیماق و این پنیرش خوال ما مزه کنم. با عزت باشی. جزا تشکر. با ما خدا. دیگه یک عکس ما و کاکارا گرفتی عکسا کاجو کور خور نگرفتی. اگه مرا خراب گرفتی خیر کاکارا خوبش بگی. خواندم هستیم. قربان سرت. با عزت باشی. قربانکت شم. آرام هستی؟ برو با عزت باشی. عکس هم گرفتیم. برو با امان خدا. گزارش دیگه ضرور کرد. چی ما بیاد گزارش بگیم. این خو شکر که دینم که جور هستی باز ان شاء الله دیگه دفعه. صحیح است؟ حالا چیزی گفتنی داری بگو. نه آرام باش. برو قربان سرت. بخیر باشی. سلام علیکم. ماندن باشی بادا. الله خوب است. صحت خوب است. بخیر است. کلاگی جور است. طرفایت قرار است. بخیر است. اجازه بده یک عکس بگیریم. بگی بادا. لا کجاست کافه؟ برو با عزت باش. تلویزیون چیزام قسمت. او بده. چیزی مونده یا نه؟ مانده نباشه. اوه چی رقم دستایت یخ است؟ دیگه در یخچال هستیم دیگه، از اینکه یخ نباشه دیگه. کی باشه؟ والا. بخیر باش. نامت چی است؟ نامم عبدالصبور. عبدالصبور. یک رقم بداری گرسای یخمون دیگه. بیخی دیگه گفتم یه دیوالت نقل واریست. از او گرسای آتشی نباش. نه دلت جمع باشه دیگه. گفته اگم دونه یخ فروش جهنم هستیم دیگه ما.
اما خوب است که ما آتشی نیست نه خو شکر که نیست نه شکر خدا و رقمی نیست دیگه. بیشکت از ما میگم کلوی منطقه نمیشه را یخ میتی نمی سایه دیگه سایه خودم از دیگه به حساب دیگه مشتری است کلاگی. حالی با خانه والا از بر کراچی را با خانه کراچی هتل چیزی که مردم از دیگه در پرم میبره پنیر پرم میبره دیگه هتل از دیگه خانه از کراچی است می هوای کشمشه. خب با کلگیست با کلاگی. حال این حال یک سوال است که آیا اینمی پاک است یا نیست با خوردن است یا با ظرف شستن است یا با نوشه با حمام کردن است نه ده بیخی عوضی تصفیه شده در حساب دیگه ماشینای تصفیه عوض دیگه هوا پاک میکنه بعد از دیگه. خب حال پرسان میکنم که از کجا میره مانده باشی کاکا این کاکا را یک بته سلام چال داره قرص میبینیم انشالله با عزت باشی باش که پیسه در دست ما بخورم میشه برکت کنه بینه در پرا چقدر میشه؟ اونمقه چی حالا که ترازو که او بدر تو هوایی بدر بریده میری اونمون رو در خلطه انداخته میری از ما ترازو کی نیست دیگه در شهر کابل که از ترازو نیست در ولایت ها هست پارا شده بدم پلاستیک پارا شده پلاستیک مال خیر برکت نمونده نه خب کم انداختی خاطر از او نه ماشاءالله مشتری هست پرسان که بگو چقدر میتم یا باش پیسه را گرفته بودم خب یک هم بر اینا کاکای آری ری طول هم نکرد قبول داری؟ امروزه ما از امی میبریم. خب یک وزنش کتا میره در کدام دکان؟ نه از یاد است یاد که ببریم تا صبح صبح میشه بخیر. خب همون که شب دیگه هیچ وزنش هم نمیکنی نه همیشه از امیجا میبریم. برو قربان صد شما ولی چه کمی آیا بده؟ یک دانش 21 کیلو میآید. یک دانه یخش 21 حالا می چند کیلو بود که کاکا را دادی دار؟ نمیشه که معلوم نیست که چه کمی آید دیگه مقصد یک دانه یخ 21 کیلو بده این رقم نکو کدام شیر فروش با کدام دکاندار چی میبرد اما قصر اخو یا نه والا این حال نبر شنیدیم خیلی اما شیر فروش اول با شما نمیگم حالا باش سر گپ میم او شیر فروش همیشه شیر میبرد بیادر با دکاندار همی سنگ ترازیش بیادر گم شده بود خویی همیشه که تول کرده گفته برو با یک کیلو همون یک کیلو میآید دیگه گره بیادر از روی شیر از همی بیادر دیگه همون یک کیلو را هر چیز که سودا کرد یک کیلو سودا کرد دیگه روز به می شیر والا یک کیلو بوره سودا کرد او رفت بیادر پس آمد گفتی بوره تو کم است گفتی بوره تو کم است از یک کیلو کم است گفت اگر کم هم است مرا غرض نیست اگر زیاد است خیر اون را پس بیر گفت چرا گفت ما از روی اون شیری را که تو برم می آوردی ما از روی امو یک کیلو تول کرده بود حالا تو هم بیادر هیچ نه صاحب معلومه فقط ببر بته نه باز کم نمیتونن دلشان جمع باشه کم بود باز پس میگه دیگه هم پرتک تو بگی به می اگه صاحب کتاب جور کی رقم نکن باز نمیشه اگه تو میای میگه 2 کیلو ور یخ بده باز مجبور هستیم خواسته با این یخ هستی باید از این 50 روپا مجبور کنیم یا 40 روپا یا 50 روپا باز اون رقمی ما حساب میکنیم نه 4 تا 5 تا میکنیم نه خرک اندازه که دست ما دیگه اندازه است 5 6 سال میشه کار میکنیم این گپ تو را قبول دارم یک تای 60 روپیه است نه 50 روپا 50 روپیه بازارا کش نشده هنوز نه هوا گرم شده این خب که تا سلام جک اینی را که سه تقسیم کردی نه باز چی میشه دیگه میفهمی که برابر میشه اینی 20 روپیه اینی 40 روپیه اینی در روپیه دیگه 50 روپیه این حالا صحیح است حالا خو اینه ما قرامی نمیگه اینه ما قام کنه نه بلده بیچاره دست ما ترازیست دیگه به حساب خطا شدم که ای تو بیادر در روپیه و 20 روپیه تو بگی یک 20 روپیه ما سعی کنم سعی میکنیم بگیری ره دیگه مرا ده بده ده داره دو تا داره این نفرای هست که هر روز میاد ای بای پارای هر روز است مشتری هست اینی 20 روپیه خب اینی 20 روپیه نه خب در 20 روپیه والا فایده کردی به خدا میگه ما روز میگیریم ما مشتری کار یک روز نیست یا که از مشتریای داریم از هوای سردم میاد یک ذره شوختب قصه کردم که خسته هستین گفتم تبتون دیگه شود خدا یارت خیر کارکتان برکت چند نفر در این کار هستید ای دیگه 3 نفر هستیم یکی است یکی است شکر ام سی فامیل میچه شکر این اشکالان گپ است لالا نیست شکر خدا دیگه فامیلام میچله دیگه در می هوای گرم که یخ نباشه دیگه مردم چی کنه یکش میشن فروشا و دوغ فروشا چی کنه کس دوغ گرم نمیخورن یک چیز از تابال کدام روز تو شده باشه کسی بیادر آمده باشه دعوا کرده باشه که کم است یخ والا دیگه هوای گرم اینال یک 15 روز بعد یخ نمیرسه تابال تو شده که دعوا کرده باشه کم از یخن ما میگیره مردم تو میگی دعوا کام بگو پیش ما خو اینجا اندازه است
ما به اساس اندازه براتون یخ میتم، به اندازه پیسیتون. باز دیدی که بسیار گفت برو بیادر بیا یادمی یخ که میبری نشته که دفته هوا. والا یا خودمون کارم میکنه دیگه میاد جمع میکنیم پیسه را برو صبح بیا. صبحش دیگه صبح میشه پیسه میمونه. اما قصه که برو در یخ نشته که دفته هوا نه؟ بخیر باش. چای نخوردیم همینجا چای بترمیم چای خورده بریم. بریم که باز شما هم از کار نمانی. آجل بگیرین یک خورک ما هم رفتم. بریم با ما. فیزیون اجازه است اگه بگیریم بیادر. اول سلام احترام. سلام علیکم. تبریک ان شاء الله. بخیر هستید. خوب هستین ان شاء الله. سلام شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ کلاگی جوره. حالا مشتریان میاد یک پیش رئیس دیدار میریم. خوب که مردم داری یک جهان تشکر کنم. همیشه همه میبینیم مثلا کامیاب باش. وایزاد باش. حفیظ جان هر وقت آمد ان شاء الله در گندوغانی ما در خدمت. قربان سر. از ما لباسای گندوغانی است رئیس دیدار پیش آمده بودی. ما دیگه بالای از او هستیم. زرگری کابل دبی هست. زرگری کابل دبی هست. بالا سر از او کس دکان گندوغانی ان شاء الله خبرتان. ان شاء الله جای خودت است ما در خدمت. سرفراز باش. بخیر باش. خوش شدیم از دیدارت. همچنان. بخیر سلامت باشید. خدا بخیر باشید. یک شعر داشتیم میگه روزگار تلخ آمد یار ما بیگانه شد، صد حدیث عشق گفتم پیشوی افسانه شد. من بنا کردم به دلم چه خلیلش کعبه، او برفت دل را شکست این کعبه هم بدخانه شد. بخیر. چای خوردی؟ بخو که سرت فشار نه. دیگه گپا سر آدم فشار میه. حالا فشار بیاره. رنگ آدم زرد میشه، خوراک آدم کم میشه. بیخی دیگه. کوشش کو که نشه. والا شد دیگه. کل چیز به جان آدم نمیاد. همین جان جور باشه. بخیر باشه. صحیح است؟ قربان سر. عشق است. بخیر باش لاله. بسیار زیاد خدا نگهدار. بخیر سلام باشید. علیکم. قربانتان. یک چیزی که باز من همیشه در کمپانی میبینم او باز ایران میمانم که چی بگویم چی پرسان بکنم از کارگرها است. کارگرای ما که سر فلکه می باشند در کمپانی هم در همین چارایی همیشه می باشند. به خاطر از اینکه چشم برای ازی هستن که کسی پیدا شود و اینا را به کار بار ببره و انشالله اتروز برسه دیگه که یک تعداد کم باشه در سر هر فلکه زیاد نباشه. به هر حال کمی و کاستی را در این گزارش به بزرگواری تان ببخشین. فرصت ما هم تمام است. من خداحافظی میکنم تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شد.